عنصری هست که وقتی اسمش میاد ضربان قلب آدم بالا میره. با 1 کیلوگرم از اون میشه یک شهر رو روشن کرد و با چند کیلوگرمش میشه یک شهر رو نابود کرد. این عنصر از 4.5 میلیارد سال قبل داخل زمین وجود داشته. مقدارش در پوسته زمین صدها برابر فراوانتر از طلاست و حتی مقدار عظیمی از اون به صورت محلول در آب اقیانوس‌ها وجود داره. این ویدئو در مورد اورانیومه. بعد از تموم شدنش نگاهتون به دنیا فرق میکنه. اسم اورانیوم از سیاره اورانوس الهام گرفته شده و این عنصر برخلاف تصور زمینی نیست. حدود 6.5 میلیارد سال قبل، یعنی 2 میلیارد سال قبل از تشکیل منظومه شمسی، در قلب انفجار ستاره‌های عظیم ساخته شد. از این عنصر در طبیعت 3 نوع وجود داره که بهشون ایزوتوپ میگیم. از نظر شیمیایی کاملا یکسانن، اما از نظر فیزیکی خیلی متفاوت رفتار میکنن. بیش از 99% اورانیوم طبیعی رو ایزوتوپی به نام اورانیوم 238 تشکیل میده. حدود 0.7% اون اورانیوم 235 و مقدار بسیار ناچیزی هم اورانیوم 234 هست. تمرکز و بحث ما در مورد اورانیوم 235 چون تنها ایزوتوپیه که قابلیت شکافت هسته‌ای داره و غنی‌سازی میشه. یعنی وقتی یک نوترون جذب میکنه هسته‌اش شکسته میشه و انرژی حرارتی عظیمی آزاد میکنه، البته به همراه 2 تا 3 نوترون جدید که دوباره اونا به اتم‌های دیگه برخورد میکنن. این واکنش زنجیره‌ای پایه و اساس نیروگاه‌های هسته‌ای و همچنین بمب اتمه. اما غنی‌سازی اورانیوم به چه معنی هست و چطوری انجام میشه؟ اینجا به یکی از پیچیده‌ترین فناوری‌های جهان میرسیم. در طبیعت مقدار اورانیوم 235 بسیار کمه، چیزی در حدود 0.7%. برای خیلی از راکتورهای هسته‌ای این مقدار کافی نیست. واسه همین دانشمندان باید سهم اورانیوم 235 رو افزایش بدن که به این فرایند غنی‌سازی گفته میشه. اما مشکل اینجاست که اورانیوم 235 و اورانیوم 238 از نظر شیمیایی کاملا مشابه هستند. تنها تفاوت مهم اونا جرمشونه. واسه همین اول اورانیوم رو به گازی به نام هکسافلوراید اورانیوم یا UF6 تبدیل میکنن. سپس این گاز وارد دستگاه‌هایی به نام سانتریفیوژ میشه. سانتریفیوژ ها با سرعتی فوق‌العاده زیاد میچرخند. در اثر این چرخش مولکول‌های سنگین‌تر کمی بیشتر به سمت بیرون حرکت میکنن و مولکول‌های سبکتر بیشتر در بخش مرکزی باقی میمونن. تفاوت بسیار کوچکه، اونقدر کوچک که یک سانتریفیوژ به تنهایی تقریباً هیچ کاری انجام نمیده. واسه همینه هزاران سانتریفیوژ به صورت زنجیره‌ای در کنار هم قرار میگیرن تا به تدریج درصد اورانیوم 235 افزایش پیدا کنه و اصطلاحاً غنی‌سازی انجام بشه. صنعت هسته‌ای امروز در حال تغییره. یکی از مهمترین واژه‌هایی که این روزها زیاد شنیده میشه HALEU هست. این نام مخفف اورانیوم با غنای پایین اما عیار بالا هست. اورانیوم مورد استفاده در بیشتر نیروگاه‌های امروزی معمولاً کمتر از 5% غنی‌سازی میشه، اما HALEU بین 5 تا حدود 20% اورانیوم 235 داره. این موضوع از این جهت اهمیت داره که بسیاری از راکتورهای پیشرفته نسل آینده برای دستیابی به راندمان بالاتر به چنین سوختی نیاز دارن. این سوخت میتونه زمان کارکرد راکتور بین 2 مرحله سوخت‌گذاری رو افزایش بده و طراحی راکتورها رو ساده‌تر و فشرده‌تر کنه. به همین دلیل خیلی از کارشناسان معتقدند که HALEU یکی از قطعات کلیدی آینده صنعت انرژی هسته‌ای خواهد بود. اما در مورد اورانیوم ضعیف شده چی میدونید؟ بعد از فرایند غنی‌سازی مقدار زیادی اورانیوم باقی میمونه که بخش عمده اورانیوم 235 از اون جدا شده. به این ماده اورانیوم ضعیف شده میگن. شاید فکر کنید این ماده بی ارزشه، اما واقعیت کاملا برعکسه. چگالی اورانیوم ضعیف شده حدود 1.7 برابر سربه. همین ویژگی باعث شده در کاربردهای مختلف صنعتی و نظامی مثل برخی از مهمات ضد زره مورد استفاده قرار بگیره. نکته مهم اینه که خطر اصلی اورانیوم ضعیف شده معمولاً رادیواکتیویته اون نیست، بلکه سمیت شیمیایی اونه، موضوعی که شباهت زیادی به مسمومیت ناشی از فلزات سنگین داره. چگونه اورانیوم به پلوتونیوم تبدیل میشه؟
یکی از عجیب‌ترین ویژگی‌های اورانیوم 238 اینه که میتونه به عنصر دیگه‌ای تبدیل بشه. اگر این ایزوتوپ یک نوترون جذب کنه، ابتدا به اورانیوم 239 تبدیل میشه. سپس طی 2 مرحله واپاشی بتا به پلوتونیوم 239 میرسه. پلوتونیوم 239 ماده‌ای بسیار مهم در فناوری هسته‌ای هست و در برخی راکتورها و هم در سلاح‌های هسته‌ای کاربرد داره. این فرآیند نشون میده که در دنیای فیزیک هسته‌ای عناصر میتونن واقعاً به یکدیگه تبدیل بشن، چیزی که قرن‌ها آرزوی کیمیاگران بود. یکی از جالبترین اتفاقات تاریخ هسته‌ای بعد از پایان جنگ سرد رخ داد. روسیه و آمریکا برنامه مشترک با نام از مگاتن تا مگاوات اجرا کردند. در این طرح اورانیوم موجود در هزاران کلاهک هسته‌ای روسیه رقیق و به سوخت نیروگاه‌های برق تبدیل شد. نتیجه شگفت‌انگیز بود. برای حدود 2 دهه بخش قابل توجهی از برق آمریکا از سوختی تولید می‌شد که زمانی در کلاهک‌های هسته‌ای قرار داشت. شاید این یکی از بهترین نمونه‌های تبدیل یک فناوری نظامی به کاربردی صلح‌آمیز باشه. در آخر راجع به بزرگترین چالش یعنی زباله‌های هسته‌ای صحبت کنیم. هیچ فناوری بی‌نقص نیست. یکی از مهمترین چالش‌های انرژی هسته‌ای مدیریت سوخت مصرف شده و زباله‌های رادیواکتیو هست. کشورهایی مثل فنلاند و سوئد در حال ساخت یا بهره برداری از تأسیسات بسیار پیشرفته‌ای هستند که در اونا زباله‌های هسته‌ای در عمق صدها متر زیر زمین نگهداری میشن. این زباله‌ها در محفظه‌های چند لایه فلزی قرار می‌گیرند و اطراف اونا با مواد ویژه‌ای پوشانده میشه تا احتمال نشت تقریباً به 0 برسه. هدف اینه که مواد رادیواکتیو برای ده‌ها تا صدها هزار سال از محیط زیست جدا بمونن. اگرچه این موضوع هنوز محل بحثه، اما خیلی از متخصصان معتقدند دفن زمین شناختی عمیق در حال حاضر ایمن‌ترین راه حل موجوده. اورانیوم عنصری عجیب و دوگانه هست. از یک طرف میتونه در سلاح‌هایی به کار بره که قدرت تخریب اونا غیر قابل تصوره و از طرف دیگه میتونه با مقدار بسیار کمی سوخت برق میلیون‌ها خونه رو تولید کنه و بدون انتشار مستقیم دی اکسید کربن انرژی مورد نیاز جوامع مدرن رو فراهم بسازه. شاید به همین دلیله که اورانیوم رو باید یکی از تأثیرگذارترین عناصر تاریخ بشر دونست. عنصری که سرنوشت اون تا حد زیادی به تصمیم‌های ما بستگی داره. نظر شما چیه؟ آیا انرژی هسته‌ای بخش مهمی از آینده جهان خواهد بود یا فناوری‌های دیگه‌ای جای اونو خواهند گرفت؟ نظرتون رو در قسمت کامنت ها بنویسید و اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک و سابسکرایب فراموش نشه.